سلام بچه، توی این ویدیو من یه بخشی از دوره جامع بلندر رو براتون میذارم که مبحث پایه انیمیشن هست، بخش اینترپولیت و کیفریم دادن به آبجکتامون. حتما تا آخر تماشا کنید و اگر کسی قصد شرکت در دوره رو داشت میتونه به آیدی تلگرام من پیام بده. من لینکش میذارم تو قسمت دیسکریپشن، میتونه از اونجا وارد کانال تلگرام بشه، عضو بشه و به من پیام بده. دوره جامع و کامل هست، از پایه و مقدمات آموزش داده میشه و یک بار برای همیشه میتونید بلندر رو 0 تا 100 یاد بگیرید. این ویدیویی هم که در ادامه میبینید یه بخشی از دوره هست. لایک و کامنتیاتون نره و از هفته بعد هم به احتمال زیاد مدل سازی هارد سورفیس رو آموزشش رو بذارم، یه جنگنده رو میارم و مدل سازی 0 تا 100 یه جت رو با هم دیگه انجام میدیم تو همین کانال یوتیوب. مبحث انیمیشن و کی فریم دادن به آبجکتامون توی بلندر. ببینید ما برای اینکه بخوایم یک مدل سه‌بعدی، حالا مثل همین کیوبی که اینجا قرار داره این مکعب من میخوام از یک نقطه به یک نقطه دیگه حرکتش بدم و بهش انیمیشن رو اعمال کنم. خب ما برای این کار میتونیم بیایم و کلید آی رو از روی کیبورد بزنیم که بهش کی فریم رو اضافه کنیم. حتما برای اینکه بخوایم یک آبجکتی رو از یک نقطه به یک نقطه دیگه انتقال بدیم و برای اینکه این انتقال دادن ثبت بشه، برای ثبت کردنش حتما باید اینسرت کی فریم رو توی حالتهای مختلف مثل لوکیشن، روتیشن، اسکیل یا جفتش میتونه باشه، لوکیشن و روتیشن یعنی اون موقعیت مکانی و چرخشی که میتونه یک آبجکت داشته باشه. همچنین موقعیت و چرخش و اسکیل، بزرگ نمایی و کوچک نماییش رو میتونیم همه اینا رو روش القا کنیم. ببین مثلا من میخوام این کیوب رو، این مکعب رو توی این نقطه‌ای که وجود داره همینجا روی فریم 100 که هستم بیام و آی رو بزنم، بهش لوکیشن رو بدم. حالا جلوتر که مثلا میره تا فریم 130 که میره، این رو میام انتقال میدم، جابجاش میکنم. میتونم فرقی نداره جی رو بزنم و جابجاییش رو انجام بدم. خب و دوباره میام همون آی رو میزنم که لوکیشن رو بهش بدم. همونطور که میبینید توی نوار تایملاین ما دو تا آیکون لوزی شکل زرد رنگ به ما اضافه میشه که این همون بیانگر مفهوم کی فریم دادن هست. ببین وقتی شما کی فریم میدید میاد اون انیمیشن رو ثبت میکنه. الان من پلی رو که بزنم این انیمیشن برای من ثبت شده. ما تونستیم یک انیمیشن ساده رو همینجا ایجاد کنیم. ببین در حالت عادی من اگه بخوام اینها رو جابجا کنم، این هیچ ثبتی رو توی نوار تایملاین ایجاد نمیکنه. پس ما برای اینکه بخوایم حرکتی رو توی صحنمون ثبت کنیم حتما باید از کی فریم دادن استفاده کنیم. همینطور از بخش آبجکتی که اینجا قرار داره، وقتی شما میاد و هر تغییری رو که روی مدل هاتون انجام میدید، مثلا من همین مکعب رو که جابجا کردم، اینجا اون ثبتش رو به همون رنگ زردی که بهش کی فریم دادیم و همین آیکون لوزی شکلی که اینجا قرار داره میاد و ثبت رو انجام میده. ببین همینجا هم شما میتونید کی فریم دادن رو اضافه کنید. مثلا از همین حالت روتیشنی که اینجا گذاشته برای چرخشش، من میتونم مثلا توی محور X، خب همینجا میتونم جابجاییش رو انجام بدم. ولی خب برای اینکه ثبت بشه میتونم بیام و بهش کی فریم رو بدم. دقت کنید که کی فریم رو وقتی میدیم از فریمی که مد نظرمون هست از همونجا آغاز میشه و ثبتش انجام میشه. مثلا تا فریم 160 میام و توی محور چرخش X این رو مثلا 500 تا الی 600 تا میچرخونم و دوباره بهش کی فریم رو میدم که ثبت بشه. و حالا میبینم که الان پلی رو که بزنم این مکعبه اون کی فریم اولی که بهش ثبت کردم، اون موقعیت مکانیش جابجاییش برای من اول ثبت شده. حالا از اینجا به بعد میاد و چرخشی که من بهش اضافه کردم رو برای من نشون میده. خب یه حالتی دیگه ای که هستش اتو کی فریمه که من اگه از اینجا فعالش کنم، این اتو کی فریم چیه؟ ببین هر تغییر رو که من بخوام روش انجام بدم رو میاد اتوماتیک برای من ثبت میکنه. یعنی دیگه لازم نیست بیام و اینجا دونه دونه روش کلیک کنم و همونطور که میبینید وقتی روی اتو کی فریم میزنیم همش به رنگ سبز در میاد، چون ما میخوایم هر تغییری رو ایجاد کنیم. میبینید لوزی شکل زرد رنگ به ما اضافه میشه. ببین الان من این چندین تغییر رو که بهش اضافه کردم رو میاد اضافه میکنه. پس میتونید از ابزار اتو کی فریم هم اینجا استفاده کنید و تغییرات ثبت شده رو ایجاد کنید. برای اینکه من بخوام کی فریم ها رو حذف کنم میتونم از همین نوار تایملاینی که اینجا قرار داره بیام و میتونم روی اینا کلیک کنم و دونه دونه اینا رو حذفش کنم. اما حالت دیگه ای که میتونم توی انیمیشن بهتون بگم
n رو میزنم و از این قسمت لیستی که بهم نشون میده از قسمت آیتم، خب میتونم حالا توی قسمت روتیشن Z میام اینجا روش کلیک میکنم و میخوام که بهش درایور اضافه کنم. خب میام و مینویسم ستاره فریم اینتر رو میزنم. ببین اتفاقی که میفته میاد خودش اتوماتیک، چون ما یه درایور اضافه کردیم، اون ستاره فریمی که من زدم یعنی مجموع فریم رو در نظر گرفته و میاد بر اساس روتیشن و حالتی که داره توی محور مورد نظر، حالا x میتونه y باشه یا x باشه، میتونه حالا جهت محورش تغییر کنه، میاد و اون تغییراتی که من اومدم اون کد دستوری رو بهش تایپ کردم میاد همون رو ایجاد میکنه و الان میبینیم که اتوماتیک اومده و این کیوبه همینجوری بر خودش میچرخه. خب حالا اگه بیام اسپیس رو بزنم، ببین یه فاصله میدم، اسلش رو میدم، بعد میام مثلا عدد 20 رو تایپ میکنم، دوباره اینتر رو میزنم. حالا برگردم اول، ببین میاد و بر اساس اون اسلشی که دادم و مقدار عددی 20 رو که وارد کردم مثلا با سرعت 20 تا میاد این چرخش رو ایجاد میکنه. ببین اینطوری هم ما میتونیم انیمیشن رو به آبجکت هامون بدیم که با کمک اد درایور میتونیم بهش درایور اضافه کنیم و اینطوری میتونیم بهش حرکت رو اضافه کنیم. خب حالا اگه بیام به اولش نوشته سین رو اضافه کنم، بعد پرانتز، آخرش هم دوباره پرانتز رو ببندم و اینتر رو بزنم، برگردم فریم اول، ببین میاد و اینجوری انیمیشن رو ایجاد میکنه. یعنی یه بار میره دوباره برمیگرده. برای اینکه بخوام درایور رو حذف کنم میتونم اینجا راست کلیک کنم و دیلیت درایور رو بزنم که برای من حذف بشه. برای برگردوندن به حالت قبلی، یعنی که این روتیشنی که الان به این اضافه شده ریست بشه، میتونم آلت آر رو بزنم که ریست بشه و برگرده به محور 0. اما برای درک بهتر کی فریم دادن و حالات انیمیشن من این رو از اینجا موقتا هاید کنم، اینا رو من اضافه کنم و توی حالت شیدینگ پلی رو بزنم. ببین میخوام که به حرکات این گویی ها دقت کنید. از نمای بالا هم این رو ببینیم چه تفاوت‌هایی با هم دیگه دارن. تفاوت‌هایی که دارن، ببین بر اساس حالا اسمی که من اینجا هم اومدم گذاشتم، اون گویی که لینیر هست میاد و به صورت خطی، به صورت صاف میره و برمیگرده بدون هیچ نرمی توی انیمیشن. یعنی خیلی خشک و صاف میاد و یه حالت تیزی داره، میاد و برمیگرده. خب حالت بیزیری که اینجا بر ما قرار داره، ببینید به صورت نرم میره و میاد. ببینید گویه رو نگاه کن، میره و میاد دیگه، اون حالت اینکه یهو بخواد برگرده رو نداره. و حالت بعدی میاد و برام جهش رو انجام میده. این هم کی فریم داره. ببین الان من روی این گویه زدم، ما الان این کی فریم ها رو اینجا داریم میبینیم. خب همه اینا کی فریم دارن، ولی خب بر اساس اون ماهیت هایی که اومدیم توش ایجاد کردیم، اون فرم روند اجرای انیمیشن میتونه توی یکی نرمتر باشه، توی یکی سختتر باشه و حالت سریعتری رو داشته باشه، یا اینکه میتونه حالت نرمتری رو داشته باشه. خب اینها چجوری ایجاد میشه؟ ببین مثلا روی همین اولیه که حالت لینیر هست، ببین من اومدم از فریم 100 بهش کی فریم رو اضافه کردم. چجوری اضافه کردم؟ با همون آی رو اضافه کردم و لوکیشن رو بهش دادم. خب حالا فرقی نمیتونه، میتونه مثلا لوکیشن روتیشن اسکیل باشه، حالا بر اساس اینکه بخواد چرخشی هم داشته باشه میتونیم اونها رو اضافه کنیم. تا فریم 150 اومدم اضافهش کردم و تا 200 برای من پیش میره که دوباره برمیگرده. و اگه شما کلیک کنید اینجا، راست کلیک کنید، اولا اینکه اینجا کپی پست داره، یعنی که میتونید از کی فریماتون کپی بگیرید و دوباره پستش کنید که توی همین نوار تایملاین میتونید دوباره همونها رو اضافه کنید. خب این از این. اما کی فریم تایپ چیه؟ ببینید کی فریم تایپ میاد و اون شکل لوگویی که بر اساس رنگ ایجاد شده، این برای این هستش که به شما یادآوری کنه که میخواد توی انیمیشنتون چه حالاتی رو در نهایت به کاراکترتون اضافه کنید.
حالا میتونه کاراکترتون ربات باشه، انسان باشه، موجود زنده باشه، هر چی، یا میتونه یک گوی باشه، یک ربات پرنده باشه، هر چی فرقی نمیکنه. که مثلا حالت پیش‌فرضش کیفرمی که به رنگ زرده، حالت مختلف داره، مثلا حالت بریک داون داره، میخواد یک جایی یک تغییر گسترده ایجاد کنه، میتونید این آیکونش رو به رنگ آبی تغییر بدید. خب یا اگه میخواد یک جایی از انیمیشنتون یک هولدی داشته باشه، میتونید این رو تغییر بدید، یا رنگاش رو میتونید تغییر بدید. این برای یادآوریه. خب یا یک حالت افراطی ایجاد کنید، یک حالت خشن ایجاد کنید، میتونید تایپ هاشو تغییر بدید که توی نوار تایملاین اگه روش کلیک کنید میبینید به رنگ آبی در میاد، مثلا این یکی به رنگ زرد. خب اینطوری میتونید تایپ ها رو تغییر بدید. این از این. اما هندل تایپش که روی چند حالت میتونه قرار بگیره، که حالت پیش‌ورزش روی الاینده که میتونید با وی هم شورتکات وی این رو بیارید و تغییرات رو اضافه کنید. ببین حالتی که وجود داره، از همین آیکونی که دارید میبینید یک حالت نرمی رو میشه ایجاد کرد. خب حالت فیری که فیریه، یعنی میتونید این هندل ها رو، این کنترل پوینت ها رو بگیرید و خودتون هندل کنید اون نحوه نرم شدن یا سفت شدنش. خب اون حالت تیز بودنش، این یه حالت نرمی رو میتونه ایجاد کنه. حالت وکتور میبینید که یک حالت تیز رو داره، یعنی میاد و یک حالت خطی مثل همین لینیر که داریم اول میبینیم رو ایجاد کرده، که این هم روی همون حالته، که البته ما این رو توی اینترپولیشن مود هم میتونیم داشته باشیم. ببین از حالت اینترپولیشن روی حالت لینیر قرار داره، یا همون حالت خطی که وجود داره. حالت بزیر، حالا بچه‌ای که با افتر افکت و کارهای موشن گرافیک کار کردن میدونن این حالت بزیر و لینیر به چه کارمون میاد، و حالتهای مختلف که اینجا هست، و مخصوصا حالت ایزی این ایزی اوت، که در واقع ایزی اوت برای شروع و ایزی این برای زمانی هستش که اون انیمیشنمون میخواد تموم بشه. خب که اینجا هم که شورتکات کنترل ای رو برای ما زده. اینها حالتهای مختلفی هستش که اینجا هم باز اینسرت کی فریم رو زده که با شورتکات آی ایجاد میشه. ببین برای اینکه من میخوام اون رسمش رو هم شما ببینید، من میام این رو میکشم، اینو اینجا بکشم. ببین حالتی که میتونیم بهش ورود کنیم، حالت انیمیشن از اینجا وجود داره، که اگه من وارد تب انیمیشن بشم میتونم به بخش گراف ادیتور دسترسی داشته باشم. روی هر کدوم از اینا که بزنم میتونم اون محورایی که وجود داره، و ببین الان من نقطه رو زدم، میتونم تغییراتی که توی انیمیشن ایجاد شده رو از اینجا ببینم. این رو یه خورده بکشم اینور که از اینجا شما این رو ببینید. خب توی محورهای مختلف دیگه اینجا X لوکیشن رو زده، Y لوکیشن که نداریم، Z لوکیشن هم نداریم. ببین محورهای Z و Y ما تغییرات توی انیمیشن براش ایجاد نکردیم، پس یه حالت خط صافه. و اگه من بخوام این خط رو اضافه کنم توی محور Z، اومدم و تغییرات رو ایجاد کردم. اما توی محور X اومدم تغییرات رو ایجاد کردم، که تغییراتی چیه؟ من الان پلی رو که بزنم این داره میاد جلو و عقب. این توی نوار تایملاین از فریم 100 که اینجا دارید شما میبینید، من الان پلی کنم، ببین تغییرات رو داریم. همینجا هم میبینیم که توی 150 که میاد میرسه نوک قله. یعنی چی؟ یعنی این گویی که ما بهش انیمیت رو اضافه کردیم، ببین میاد اینجا نوک قله است دیگه، میاد و برمیگرده سر جای خودش، ولی خب حالت لینیره. ببین حالت خطی تیزی هست و اون حالت نرم شدگی رو توش نداره. ببین گوی شماره بعدی که حالت بزیر هست، این نرم شدگی رو اینجا ما داریم میبینیم، که اگه من بیام پلی رو بزنم ببین میاد و خیلی نرم جلو عقب میشه. یعنی تفاوتی که بین اینها وجود داره، که تغییرات رو میتونم از همینجا هم انجام بدم و حالتش رو تغییر بدم. خب میتونم این رو روی فیری بذارم و دوباره اون هندلاش رو عوض کنم. روی حالت فیری که بذارم میتونم بیام و این رو خیلی نرم بخوام انجامش بدم. ببین اینطوری اگه انجامش بدم، حالا این هم مثل اون یکی میتونه یک انیمیشن نرمی داشته باشه. پس میتونم حالتش رو تیز کنم و یا اینکه بتونم حالتش رو نرم کنم. کنترل زد میزنم که برگردم. این پس حالت تیزش هست، و حالت نرمی که وجود داره میتونم اینها رو اضافه کنم. و از همینجا هم باز میتونم تغییرات رو ایجاد کنم. از همین کنترل پوینت هایی که به صورت خط وجود داره میتونم حتی بگیرم و این رو بکشم. خب
یعنی میتونم اون میزان رفت و آمدی که وجود داره رو، اون زمانش رو حتی بیشتر هم کنم. خب این رو اگه بیشتر بکشم، این میاد و ببین چقدر مکس میکنه. این رو بذارید من روی 50 بذارم و این رو هم روی 250 اگه بخواد مقدارش هم طولانی بشه و کی فریم ها رو بخوام افزایش بدم. از همینجا اگه بیاید کی فریم ها رو بیشتر کنید، اون زمانش رو هم بیشتر کردید. خب از عقب و جلو فرقی نمیکنه. پس میتونم این هندلا رو بگیرم و هر چقدر این رو بکشم، ببین هر چقدر اینا رو بیشتر بکشم، این مقدار مکسی که میخواد کنه بیشتر هم میشه. الان من پلی کنم، ببین چقدر مکس میکنه. یه بار دیگه بیاد، این رو همون بذارم روی 90 تا 210 که هر سری منتظر نمونیم. ببین میاد و خیلی صبر میکنه و دوباره برمیگرده. اون حالتی که وقتی که موقع برگشت داره و خیلی سریعتر میره، این به خاطر این هستش که از همین جا هم خب یه حالت تقریبا تیزتری رو داره. ما میتونیم این رو بکشیم. ببین اگه توی محور X بیام و این محور X هم، خب این رو هر چقدر بیشتر هم بکشم، ببین روتیشن بهش میدم و این رو حتی بیشتر هم میکشم، میتونم اون فاصله برگشتش رو هم بیشتر کنم. اما دقت کنید که اینجا کی فریم جدید اضافه نشه ها، چون میتونه اینجا یک پریش رو هم ایجاد کنه. اگه کی فریم جدید ایجاد شده شما میتونید این رو دیلیت کنید. پس به این نکته دقت کنید که دو تا کی فریم ایجاد نشه. حالت آخر که وجود داره یک حالت جهشی هست. ببین شما از این محورایی که این خطایی که وجود داره میتونید این رو ببینید. میاد تو همون فریم 150 که من تغییرات رو ایجاد کردم، یک هو میاد و خیلی دیگه شکسته این کار رو برای ما انجام میده و پلی رو که بزنم یه حالت جهشی داره. خب این مثلا توی یه سری انیمیشن ها به کارمون میاد دیگه. مثلا یک جسمی میخواد از یه جا حتی غیب بشه و یک جا دیگه ظاهر بشه، میاد و از این حالت میتونید استفاده کنید که میتونه کاربردی باشه. و حالتهای دیگه که بیشتر کارتون ممکنه بیاد و همین حالته که حالت نرم شدگی داره و اینها رو میتونید استفاده کنید. خب من دوباره این رو هایت کنم و همون کیوب رو بریم سر وقتش مجددا. این رو حالت سالید بریم. من اینجا میام از همین فریم حالا 95 آی رو میزنم لوکیشن، میره جلوتر 110 بره اینجا هم لوکیشن یه خورده جلوتر میره به سمت بالا، دوباره کی فریم و میره اون طرف، دوباره لوکیشن رو بهش بدم. پلی رو میزنم، این میره نقطه رو میزنم. ببین نامپد نقطه رو میزنم که خیلی سریعتر دسترسی داشته باشم و میبینیم که توی محور وای هم داریم دیگه، توی محور زد هم داریم، چون ما اومدیم توی تمامی محورها این رو ایجاد کردیم. ببین این مکعب اول توی محور وای میره، ببین از اینجا من دارم میبینم محور وای داریم، محور زد به سمت بالا و محور ایکس که میره، یعنی میشه منفی ایکس. خب محور وای داریم، ایکس داریم و زد داریم که همه محورها رو ما اینجا داریم. میتونیم با کلیک کردنش به اینها دسترسی داشته باشیم و اون هندل تایپش رو بگیریم، دوباره حالتش رو تغییر بدیم. میتونم حالت فیری بذارم، میتونم حالت بزیر بذارم، حالتهای مختلف. روی همه اینا میتونم تست کنم، میتونم اینا رو بگیرم و بکشم. اگه بخوام خیلی نرمتر بشه، ببین این هر چقدر این حالت گرد داشته باشه حالت نرمی رو برای من ایجاد میکنه. اگه بخوام یک حالت سریعتری داشته باشه، یک حالت خشنتری داشته باشه، میتونم تیزترش کنم. اینطوری هم میتونم این کار رو انجام بدم. میتونم زمانش رو بیشتر کنم. ببین زمانی که میره جلو میتونه خیلی آرومتر بره. پس این به این بستگی داره که توی نوار تایملاینتون هر چقدر میزان فاصله بین کی فریم ها بیشتر باشه، خب میتونه یه خورده کندتر شکل بگیره. ببین میتونه کندتر و روونتر هم شکل بگیره. اگه میخواید سریعتر باشه میتونم همه رو به هم دیگه نزدیک کنم و پلی رو که بزنم خیلی سریع برای من انجام میشه.
یک حالت دیگه ای که وجود داره از همین بخش گراف ادیتور که اگه از اینجا n رو بزنید و دوباره n رو بزنید که این بخش حالا افکر و مودیفایرها مثل دقیقا همینجاست که وقتی n رو میزنید این لیست اعدان هاتون میاد و تنظیمات مربوط به ترانسفورم. همینجا هم ما داریم n رو که بزنید میاد بخش مربوط به تنظیمات لوکیشن و هندل و درایوراتون میتونید از اینجا ببینید. یه بخشی که داریم بخش مربوط به مودیفایرهاست که خیلی میتونه براتون کاربردی باشه. ببین روی این مکعبی که من اینجا زدم میتونم بهش مودیفایر ایجاد کنم. حالا این مودیفایر چیه؟ مثلا بذارید که من این رو از اینجا حذف کنم و فقط توی این محور داشته باشم. ببینید توی محور، حتما دقت کنید که توی چه محوری. الان روی محور Y من قرار دارم. خب اگه بخوام مودیفایر رو توی محورهای دیگه که الان من کی فریم ازش ندارم، ببین خالیه اینجا، بخوام روش اعمال کنم هیچ اتفاقی نمیفته. پس به این نکته دقت کنید که توی چه محوری هست. الان من محور وای هم فعاله، خب به رنگ سبز در اومده و فعاله. خب من کی فریم رو ایجاد کردم و این میاد مکعب میاد و میره و تا اونجا صبر میکنه دیگه، یعنی حرکت دیگه نداره. اگه بیام از قسمت مودیفایر بهش سایکل رو اضافه کنم، ببین اومده و این کی فریم ها رو، این خطا رو به این شکل در آورده که ما گزینه ریپیت موشن رو از اینجا داریم میبینیم. حالا چه اتفاقی میفته؟ ببین اگه من بیام پلی رو بزنم این میاد ریپیت میکنه، تکرار میکنه. میتونیم از مودیفایرها توی انیمیشن هامون به عنوان تکرار استفاده کنیم. مثلا میتونه چرخ ملخ یک بالگرد باشه، هلیکوپتر که بخواد دور خودش بچرخه، میتونیم از بخش روتیشن استفاده کنیم و بخوایم که یک آبجکتی رو به صورت دورانی چرخشش رو انجام بدیم که هی ریپیت شه، یعنی هی تکرار شه. میتونیم توی اون بخش رو استفاده کنیم. کاربردیه و از اینجا میتونیم مقدار کانتش رو مشخص کنیم. یه سری تنظیمات داره میتونیم روش ایجاد کنیم. اما حالتهای بعدی که وجود داره، مثلا میتونم از اینجا بهتون حالت نویز رو پیشنهاد بدم که خیلی کاربردی هست. یعنی میتونم بگم 60-70% از نویز استفاده میکنن، بلکه بیشتر. یک حالت شیک و لرزش رو میاد توی آبجکتامون ایجاد میکنه. من اگه پلی رو بزنم، ما اینجا میبینیم که اینجا، البته بذارید که این رو کی فریم ها رو حذف کنم و همینجا بهش لوکیشن رو بدم که بخوام نویز رو ایجاد کنم. خب میخوام توی سر جای خودش باشه دیگه. خب نمیخوام حرکتی داشته باشه که بخوام این حالت شیک و لرزش رو از اینجا ببینیم. خب این خیلی میتونه کاربردی بشه. هم میتونه توی انیمیشن دوربین که یک حالت اینکه دوربین رو دسته ما انیمیشن رو ایجاد کنیم، و همین که کلا توی هر مدل سه‌بعدی میتونه کاربرد خودش رو داشته باشه. از اینجا هم مقدار اسکیل رو داریم، میتونیم بیشترش کنیم. هر چقدر بیشتر باشه اون حالت لرزشه انگار کمتر میشه. خب هر چقدر به صفر نزدیکتر باشه لرزشش بیشتره. حالت نیرو رو داریم که از اینجا میتونیم اون حالت جلو عقبش رو تنظیم کنیم. ببین از اینجا هم این محور رو میتونید شما ببینید. حالت آفست رو داریم و حالت فیز رو داریم. هر کدوم از اینها بالاخره تاثیرش رو روی آبجکتامون ایجاد میکنه. با قسمت گراف ادیتور که بخش مهمی برای انیمیشنمون هست تمرین کنید. حالا فرقی نمیکنه که این یک کیوب باشه، یک ماشین باشه، یک ربات باشه، هلیکوپتر باشه، هواپیما باشه، هر کدوم از اینها فرقی نمیکنه. هر آبجکتی باشه، خودتون مدل سازی کردید یا دانلود کردید، کلا بیسش پایش همینه. اینا رو شما بلد باشید میتونید هر کاری کنید و انیمیشنتون رو به نحو احسن انجام بدید.